من مسرور قربانی هستم. توی این مدت که واقعا برای نه برای من، برای همه احبای ایران ظلم شده، بعد بیشترین اتفاقاتی که برای من افتاده در دوران سربازیم بود. از شما چند سالتونه؟ من 50 سالمه. خب وقتی انقلاب بوده پس شما دست 15 سالم بود. بعد من در سال 1367 به سربازی رفتم، 25 سالم بود رفتم و زمانی که رفتم من بیزینس داشتم، مغازه داشتم، مغازه شفاشکاری داشتم تو کرج. عرض بزرگ که مغازم رو اجاره دادم رفتم، چون این وظیفه ملی بود که باید میرفتم و سربازی بود. حدود 27 ماه خدمت کردم و تو این دوران خدمتم واقعا به من ظلم شد از طرف خود ارگانهای دولتی، ارتش و عقیده سیاسی. و در واقع مردم خوب بودم ولی خود عقیده سیاسی خیلی گیر میداد. با اینکه من اون موقع هم گواهنامه داشتم، حدود 8 سال بود گواهنامه داشتم، 6 سال بود. تحصیلتون چی بود؟ تحصیلم نذاشتن دیپلم بگیرم، اخراجم کردن به خاطر باهایی بودن. دوران انقلاب خود 57 58 دیگه اخراج شدم. از کدوم دبیرستان؟ کرج بودم، ده خدا. بعد با اینکه گواهنامه داشتم، احتیاج به راننده داشتن و حدود 10-11 سال سابقه شفاشکاری داشتم، خودم مغازه داشتم تا یه گواهنامه پای دو. پای دو داشتم. یعنی کامیون رو نمیتونستیم رفت؟ نه، فقط سواری. بله. عرض به حضور حدود 10 سالم سابقه ورزش در رشته های رزمی کونگ فو داشتم و تو همون پادگان احتیاج به مربی داشتن که به خاطر نجس بودنم به قول خودشون نذاشتم تو باشگاه تمرین کنم. مجبور شدم تو قایمکی از پشت آساشگاه تمرین کنم که بتونم بدنم سالم نگه دارم. بعد گواهنامه خودشون پای سه گواهنامه دادم ولی منو نذاشتن برم. بعد برای تأسیسات تا زمانی که فرم پر نکرده بودم اجازه میدادم برم من تعمیر شفاش کردم، ولی وقتی خواستن که من فرم پر کنم، نوشتم باهایی، چندین بار من کشیدن اونجا، آخرین حرفی که به من گفتن که تو آدم نمیشی، بیا کتاب بدیم بخون، ارشاد شو و بهترین موقعیت رو شما داری، هم گواهنامه داری، هم میتونی تو باشگاه مربی باشی، هم تو تأسیسات پست مهندسی بری راحت باشی. بعد منم در جوابشون گفتم من وقتی این وظیفه ملی رو اومدم انجام بدم، تو هر شرایطی باشه من خدمتتون میکنم و آدم عقیدش رو به پست مقام نمیتونه بفروشه. تازه منم اگه بخوام بیام چیزی بنویسم که باهایی نیستم، شما چطور من قبول میکنید؟ نمیگی که عقیدش رو به خاطر پست مقام فروخته، این به درد نمیخوره. ولی من همچین کاری نمیکنم. من الانم که دارم خدمت میکنم 25 سالمه، چیزی نیست دیگه 19 ساله 18 ساله باشم. تا یه حدی بالاخره دو سردگرم زندگی چشیدم و این دوران فکر کنم میگذره میره، ولی یه جوری باشه که بتونم یه خاطره خوبی از ارتش داشته باشم. متاسفانه تو این 27 ماه واقعا به من ظلم شد. با بدترین شایر خدمتم رو به اتمام رسوندم. نمونهاش میتونید بگید؟ نمونه های زیادی دارم، ولی بهترین نمونه که بود یه مسابقه بود اونجا توی سمنان، یه مسابقه نیرو نشاط گذاشته بودن، میزبانشون کمیته بود، 5 نفر از کمیته، 5 نفر از نیروی هوایی که من بودم، 5 نفر ژاندارمری، 5 نفر سپاه، بعد 5 نفرم کلا 5 تیم بودیم.
با اینکه منو نمیذاشتن برن تمرین، ولی خودم قایمکی تمرین. به خاطر اینکه میگفتن که شما بهایی هستین، نجسین، وقتی میایین تو باشگاه عرق بکنین دستتون به دست ما میخوره، عرقتون ما دوست نداریم. حتی از باشگاه انداختن منو بیرون، چون گفتن یعنی از باشگاه خودم نیرو هوایی دیگه نذاشتن. یه گروهبانی بود، گروهبان عقیدتی بود، یه بار داشتیم میرفتیم تمرین میکردیم، همه رو گفتم بیاید بشینید، ما نشستیم و گفتن که ما مسلمان هستیم، نماز میخونیم، روزه میگیریم، ولی شما که بهایی هستین خواهشن نیاین دیگه، نمیخوایم تنمون به تن هم بخوره. بعد اخراجم کرد، نذاشتن. و یه مسابقه که بود تو سمنان، یه فرمانده داشتیم، یه روز اومد گفت که توی سمنان یه مسابقه هست، باید بری، میدونم که میتونی مقام بیاری، میتونی بری، 5 تا سربازی که خودت میدونی آمادگی دارن ورداری با هم برین که بتونی مسابقه بدین. وقتی من رفتم 5 تا از دوستام انتخاب کردم، بردم و مسابقه دادیم. البته واقعا حق خوشی کردن، حق مخصوصا حق منو خوردن. و کمیته که خودش میزبان بود اول شد، نیرو هوایی که ما بودیم دوم شدیم، بعد از کمیته هم یه شخصی بود اول شد، من از نیرو هوایی دوم شدم. وقتی برگشتیم تو پادگان، یه رادیوی خودشون داشتن، ساعت 4:30 بعد از ظهر اعلام میکردن، گفتن که بین نیروهای مسلح یه مسابقه نیرونشاد برگزار شد، از کمیته فلانی اول شد، از نیرو هوایی مسرور قربانی دوم شدن. و سربازا واقعا تحویلم گرفتن و تشویقم کردن. بعد چند روز بعدش از طرف کمیته یه تقدیرنامه و یه دو تا پولیور فرستاده بودن که بدم به من. بعد یه روز نشسته بودم تو آسایشگاه، دیدم تمام سربازا رو جمع کردن که ببرم مسجد. من طبق معمول مسجد نمیرفتم. بعد ارشد اومد گفت که پشید بریم. من گفتم که من که مسجد نمیرم. گفت نه، این دفعه به خاطر تو باید بیای. خلاصه لباس پوشیدیم رفتیم و نشستیم. آخونده شروع کرد به صحبت کردن، گفت آفرین برای سربازایی که اینجا داریم، افتخار میکنیم و رفتن تو مسابقه مقام آوردن، واقعا احسن. بعد گفت سرباز وظیفه مسرور قربانی بیا جایزشو بگیره. تا اینو گفت همون گروهبان عقیدتی، نمیدونم حالا چی در گوش این آقای روحانی گفت، گفت که نماینده بفرستن، خودش نیاد. بعد منم یکی از دوستام که میدونستم گفتم که شما برین جایزه رو بگین. خلاصه رفت جایزه رو گرفت و دیگه واقعا هم اینم خیلیش بدش میومد. دوستای مسلمان، من فقط تو پادگان اون موقع تنها بودم. دو سربازی که مثلا 2000 حدود 1500 تا سرباز بود، من فقط تنها چیز بودم. خلاصه ایشونو فرستادم و رفت جایزه رو گرفت و برگشت. واقعا خود سربازه خیلی ناراحت بودن که چه فرقی داره، که از لحاظ بهداشتی خیلی تمیزتر از ماست، از لحاظ اخلاقی خیلی تمیزتر، نه سیگار میکشه، نه مشروب میکشه میخوره، نه مواد میکشه. خیلی مواد میآوردن اونجا میکشیدن، چرا اینطوری میکنین؟ بعد اینطور فرقا رو واقعا خیلی میذاشتن. بعد من یه دوستی داشتم تو دژبانی بود، یعنی شاگردم بود در واقع، با هم کار میکردیم، گاه گداری میرفتم پیشش صحبت میکردیم. یه بار نهار گرفته بود، گفت بیا با هم بخوریم. رفتیم نهار، داشتیم نهار میخوردیم، دیدیم یه ماشین اومد پشت رابن واسداد و بعد این باید میرفت زنجیر رو مینداخت برمیگشت که چیز، این یه خورده دیر رفت. دیدیم آقای اومد، آقای همون گروهبان عقیدتی بود. تا منو دید هم به من یه توهین کرد، هم به ایشون توفید که 2000 سرباز اینجاست، شما چرا با این نجس نهار میخورین؟ دیگه از پادگان میندازم بیرون. خلاصه اینطور چیزا زیاد بود. از نظر وظیفه های روزمره چجوری با شما رفتار میکردن؟ به خاطر
باهایی بودنتون؟ قسمت هایی که به قول معروف نمدار بود اصلا ما رو راه نمی دادن که بریم. حتی یه روز جایی که رطوبت داشته باشه نمیذاشتن بریم، چیز می‌گفتن میگفتن نجس میشه. یه روز یادم میاد من نشسته بودم تو آسایشگاه، ارشد اومد گفت که بیا 4-5 تا سرباز بدم ببرین آشپزخونه، آشپزخونه احتیاج به کمک داره. من تا یه حدی به قوانینش آشنا بودم، گفتم من نمیرم اونجا کار کنم. گفت فرق نمیکنه، اونا سرباز تمیز خواستن. خلاصه 4-5 نفر رو دادن و مجبور شدم برم دیگه. رفتم آشپزه گفت که خب 4-5 تا گونی سیب زمینیه، 4-5 تا گونی پیاز، 8-9 تا برنج، باید اینا پاک بشه پوست بکنه فلان. خلاصه دو تاشو من گذاشتم برای سیب زمینی، دو تاشو گذاشتم برای پیاز پوست بکنن. منم برنج خوشتر از بود. خب برنج رو پاک کنم، رومیز پاک کردیم. خلاصه 11:30-12 بود، تموم شد بود. داشتیم میرفتیم، فرمانده منو تو راه دید که لباسم چیزه گرد خاکیه. گفت کجا بودی؟ گفتم که تو آشپزخونه. گفت تو آشپزخونه بودید؟ گفتم بله. گفت چیکار میکرد؟ گفتم اینطوری برنج پاک میکردیم، سیب زمینی خورد کردیم، پیاز پوست کردیم. گفت پدر مادر میارن عقیدتی سیاسی یا حفاظت بفهمه درجه های منی میکنه و تو رو هم زندانی میکنه. اصلا تو حق نداری تو آشپزخونه بری کار کنی، جایی که رطوبت داره تو نباید بری کار کنی. اینه که واقعا روحیه آدم رو میابردم پایین. بعد با اینکه من چند تا نمونه بود که یه روز یه توی یه محوطه یه لوله ترکیده بود، لوله کلوف حدود 8 اینچ بود، توی کانالی بود. بعد لوله شوفاش. بعد یه شوفاشکاری بود اونجا، میخواستن تعمیر کنن. ما رو به عنوان کارگر گفتن که برین کار کنید. البته اینی که میگم این تو آبدانان ایلام بود. بعد من باهایی بودم، 4-5 نفرم که هواداران کمونیست و مجاهد اینا بودن، اونا هم که پروندهشون معلوم بود، ما رو دادن زیر دست یه شوفاشکاری که بریم به عنوان یه کارگر اونجا رو بکنیم. روزی که رفتیم گفتن که واسیم بیرون آفیس ما صبحونه بخوریم، چای بخوریم. بعد خلاصه به یه چشم خیلی بدی به ما هم توهین میکردن هم که بد نگاه میکردن. خلاصه اینا کارشون تموم شد و سربازی بود؟ اون هم تو سربازی بود. بعد اومدن بیرون و خودشون با لندیور گفتن که فلان یونیت بیارید اونجا، شما جارو بردارید، کلنگ بردار، فرغون بردار، بیلا رو بردار. خلاصه برداشتیم راه افتادیم رفتیم و دو روز زمین رو میکندیم که اون کانال شوفاژ و لوله ها رو پیدا کنیم. هی میکندیم میدیدن سالم اینجا نیست اونجا نیست. خلاصه بعد از 3 روز یه گودی خیلی بزرگی کندیم، کانال رو پیدا کردیم، دیدیم بله لوله ها سوراخه و خوشحال شدیم. روش رو برداشتن، این آقا رفت لوله رو برد، بعد شروع کرد که جوش کار کردن. من از کار کرده این خودم متوجه شدم که زیاد وارد نیست. خلاصه این شوفاژ جوش لوله رو جوش داد و گفت برین آب وا کنیم. ما هم حالا نشستیم بالای تپه خاکی که درست کردیم این آب بندی بشه، دوباره برگردونیم بلوکه رو بذاریم و کاورش کنیم. بعد آب رو وا کردن، بله آب فش زد بیرون و زیرش سوراخ مونده بود. حدود یه روز فقط این آقا رهی میرفت پایین جوشکاری کنه، نمیتونست جوشکاری کنه. اینا تصمیم گرفتن که از بیرون پادگان جهادش یه دوتا جوشکار بیارن اینو چیز کنن جوش بده. اون موقع گفتن 16,000 تومن پول میگیرن بیان این آب بندی کنن. 16,000 تومن خیلی زیاد بود. از این ورم این دوستای من که میدونستن من چیکارم گفتن که بابا حالا شما بگین یه کاری کنیم بالاخره شاید یه پارتی بشه، بیا از این وضع ما در بیاییم. خلاصه بعد از مدتی گفتم که آقا اگر اجازه بدیم منم جوشکاری بلدم، جوشکاری چیز کنم جوش بدم. گفت نه نمیشه،
خیلی مشکله، باید آدم متخصص بیاد. خلاصه من دستگاه گرفتم و لوله چون خیلی بزرگ بود، من روی لوله رو به اندازه مثلا 4 اینچ در 4 اینچ قلفتی ورداشتم، از تو لوله رو جوش دادم، باز قالپاق رو گذاشتم روش و هر دو تا لوله رو اینطوری کردم، یعنی 4 تا دریچه ورداشتم از داخل جوش دادم و گفتم بین آب وا کنید. رفتن آب وا کردن، هی این ور نگاه کرد اون ور نگاه کرد، دیدی آب نمیاد، فکر کرد آب پر نشده، بعد دیدن که پر شده، این اصلا واقعا هیجان پیدا کرده، تو چطوری چیز میکنی؟ چرا به ما نگفتی؟ تا من میرم از ستاد حتما تقاضای تو رو میکنم که بیای پیش من کار کنی. گفتم حالا دیگه نظر خودتونه. خلاصه این بود که از فردا کلن این اخلاقشون با ما نسبت به ما عوض شد. میرفتیم در مغازهشون که اون کارگاهشون بود که واستیم، نمیذاشتم بیرون واسیم، بیاین تو صبحانه بخورین، چای بخورین. خلاصه خیلی اون آقای تحویلمون گرفت. بعد از 2-3 روز اومد پیش من گفت که آخه بی انصاف، این نمیتونسته ننویسی این بهاییه، تو به این شغل خوبی داری، استاد هستی، گواهنامه داری، یا به قول من اینطوری ورزشکاری، فقط یه دونه کلمه را اگه نمیگفتی بهایی هستی چی میشد؟ بهترین لذت رو میبردی از این خدمتت. من تو جوابش گفتم که من با این شرایطی که شما میگین درسته، ولی هیچکی نمیاد عقیدهش رو به خاطر پست و مقامش بفروشه و بیاد تو راحتی زندگی کنه، تو وجود من نیست. خلاصه که از ایران اومدید؟ من 97. چرا اومدید؟ واقعا اذیت شدم. من یه مغازه‌ای هم داشتم، انقدر با صاحب ملکم اختلاف داشتیم، از ملکش میخواست بندازه بیرون، نه اجازه میداد من مغازه رو بفروشم، نه اجازه میداد که خودش ورداره. سرقفلی بود. بله، قرار بود سند بده، سند نداد. دیگه جایی هم 2-3 جا کار کردم، پولم رو ندادم به خاطر عقیدم، اینه که مجبور شدم بیام بیرون.